بازو هر آنچی هستی بازو بر درگهی دوست، گر کافر و گبر و بت پرستی بازو مردانه و چوست. این درگهی ما درگهی ناامیدی نیست، پس دیر مکن. 100 بار اگر توبه شکستی بازو در آی درست، 100 بار اگر توبه شکستی بازو در آی درست. یاری موسی شب بوادی سینا روانه بود، ابلیسی بد سریشت از او در فسانه بود. گفت ای لعین حقیقت کارت چیسانه بود. ابلیس گفت طاعتی من بیکرانه بود. اسرار عرش جمله دمن در میانه بود. من هر کجا که فرصتی توفیق داشتم، دستی طلب به دامنی همت بداشتم. مهرش درون سینه و جان می نگاشتم. 600,000 سال به طاعت گذاشتم. از طاعتم هزاران خزانه بود. در کشوری فلک که ملک بود در جهان، بود آن همه در آینه علم من عیان. از بس که داشتم خیرد و طبع نکته‌دان، بودم معلمی ملکوت اندر آسمان. بر درگهم خیلی ملک بیکرانه بود. بودم به این تجمل و جاه و حشم بسه، روز نظر به عرش فکندم به بایسه. دیدم به چشم سر که به خطی مقدسه،
بر لوحی آن نوشته که رانده شود کسی، کردم گمان ز هر کس و از خود گمان نبود. جستم زیجا چو جلوه کنان در مقام خویش، تا بینگرم حکایت خود را به کام خویش. بشنیده چون شکایت خود من ز جام خویش، در راه من فکند فلک حکم دام خویش. آدم میان حلقه دام و دانه بود. بودم چو بد نجات به خود کردم اقتدا، گفت از جدول آدم من گفتمش چرا. از این سبب نمونه شدم اندر این سرا، میخواستا نشانه لعنت نهد مرا. کرد آنچه کرد آدمی خاکی بهانه بود. بدمست بود از می هستی بتاکی او، گشتم ز غم چو شاهدی کل سینه چاکی او. کردم غرور سجده نکردم به خاکی او، یعنی که او ز خاک و من از نور پاکی او. گفتم که من یگانه ام او هم یگانه بود. ای ذاکرا تو فخر به ابیات خود مکن، ضایع به فکر بیهوده اوقات خود مکن. کشته کن و نظر به زراعات خود مکن، خاقانیات و تکیه به طاعات خود مکن. خاقانیات و تکیه به طاعات خود مکن. کین پند بحر عبرت اهل زمانه بود، کین پند بحر عبرت اهل زمانه.